را زبر ار، سین لام زبر سل، ارسل، نون الف زبر نا، ارسلنا، قاف را پیش قر، حمزہ کھڑا زبر آ، قرآ، نون دو پیش نون، قرآن، یا غین زبر یغ، را رار پیش رر، یغرر، کاف زبر کا، یغرر کا، میم را زیر مر، صاد الف زبر صا، مر صا، دال دو زبر دن، مر صادن، قاف را زیر قر، طا الف زبر طا، قر طا، سین دو زیر سین، قر طا سین، فا را زیر فر، قاف زبر قا، فر قا، تا دو پیش تن، فرقتن، حمزہ زبر ا، میم را زیر مر، امر، تا الف زبر تا، امر تا، باوا پیش بو، امر تابو، را با زبر رب، با را زیر بر، ربر، جیم زیر جی، ربر جی، عین واو پیش عو، ربر جیعو، نون زیر نی، رب، میم سین پیش مس، تا زبر تا، مستا، قاف را زیر قر، مستقر، را دو پیش رن، مستقر، فا زبر فا، فا را زیر فر، ففر، را واو پیش رو، ففر رو، با را زیر بر، را زبر را، بر را، با را زیر بر، را دو پیش رن، بر رن، میم را زبر مر، را زبر را، مر را، تا دو زبر تن، مرتن، حمزہ پیش او، میم را زیر مر، امر، تا پیش تو، امرتو، میم نون پیش من، ہا زبر ہا، منہا، میم را زیر مر، منہمر، واو صاد زبر وص، با را زیر بر، وصبر، میم نون زیر من، شین را زبر شر، را زیر ری، شری، من شری.